مشخصه خصوص شده واقعا مشخص نیست. حالا فهمیدم کدوم گلم گله Vamos. سلام آقا. خوبی؟ حالت خوبه؟ سلامتی؟ بفرمایید. سلامتی. میخوام از آمو بگم با اجازه بفرمایید داخل. نه بفرمایید. خوبی سلامتی؟ خوبی خشی سلامتی. حالت خوبه؟ سلامت. سلامت باش. که دوبار زنگ زدی بی بعد زنگ زدی اون گوشنه جواب ندی. یا من گروه آمدم براتون انگار یه سر صدایش نکنم. نخواستم مزاحم هر روز از آقا چه خبر؟ چی که خوبی؟ قربان شما خوشی ما در خدمت. والله ما هم یه جریان رام تو بین آقا یه چند تا سوال دوش می‌خواستیم بپرسیم. بخشید داریم می‌کنم بریم داخل همون چی بگی مشکلی دارم حقیقتا. خیلی داخل رفتن. خیلی حقیقتش جریانمون از جای شروع بود که یه دو ماهی حقیقتا با زینه مشکل پیدا کردیم. مشکلی مهمونه پیدا کردیم و زینه خودی حالت روی روانیش همون که بگه سر جاش نی. الان هم حقیقتا یه ماه تقریبا پیش شلا کمتر یا بیشتر اقدام کردم یه همون که بگه درخواستی دام دادگاه که با حقیقتا ما همون که بگو
چنین مزنده موی چنینه از این هم نه گوش موی جبه نه همون چی بگو ایبو باش صحبت کنی یعنی از بس چی چند وقت غذای بیرون خردم یا این نون یه چی بگیر بیا بکنیم مثلا غذا درست کنی نه چی درست نکنه لحق شهر اون نکنی درست کنه غذا نه ولی خب همیسی به چند درست کنی موقع چی مثلا من نیر نمیاد چی اضافه غذا نه میریزی را چون استفاده نکنه یه قدرش برای اینش بماند ما خمو چی بگه هر جوری بوی شیچه میپریم ولی خب جریان این چه حقیقتا به هر لحاظ بخیر بگوی من الان واقعا نیاز داشتم مثلا آقا همون چی بگه هر چه بوی آقا نیاز داره زن مثلا به محبت تا این حد با هم شو بینه تا این حد پیش رفته اوضاعمو خیلی خرابه آقا حقیقتا اوضاعمو خیلی خیلی خرابه و الان حقیقتش چه بگم خدا وکیلی هلاک هلایی هم مشخصی مثلا شاید اصلا اتفاقی نیفته مثلا بخوام زن بسونم یه حرفت به عنوان یه تهدید میخواستمش استفاده کنم یا تا این رای مثلا ایگوی بازم عادی به کنارش یگذری حالا یا مثلا باور ناری که میتونین حرکتی رو انجام بدم یا واقعا مثلا به خاطر مشکل رو روانی چیگم حواسش نیگه چیه خیلی مثلا حتی مثلا میمون یا اونمو 2 دقیقه بشینه خبره صاحب شینیم میمون یا اونمو 2 دقیقه بشینه حقیقتش ببینی مثلا یه درگیری درسته کنه یه بدبختی درسته کنه اصلا وام چی یعنی واقعا جوری سرخورده و بیرمه سراغ باش باشیم چی دیگه مشکلات مو نه خیره واقعا بهتره بیرون بعد اله خواستم همون چی دیگه به راست شهره بینی جلو اونمون چی دیگه شما چه بینن؟ ولی دادگاه گتی؟ دیگه دادگاه آقا اگه مثلا مشکل داره مشکل روانی داره هر مشکلی داره باید نام چتری رو محافظش سرش کنی که بدونی مثلا یه چی تو بوی بگو آقا زنم دیوونه‌یه یه چی پایت میکنی یا باید نام چتری دادگاه سرش بویه یا الان نام دادگاه هم سرش نبویه باید یه جوری بوی که ثابت کنی از چی مشکل داره ها چه و مشکل داره تو واقعا راستی بوی که مثلا این مشکلات دیدی حتی اساسا سری قبلی آقا بیاین برین قانون هست این قانون چی نگو ولی قانون از اون طرف هم ساده شده که اگر واقعا زن یه گوش نیجاره تمکین نکنه به مرد از اون موضوع داخل خونه خرابکاری کنه و بیقراری کنه و یه جوری عملی کنه که آرامش از خانواده گرفته بود مرد ایتره که اقدام کنه واسه زن گرفتن ما الان پیشنهاد اینه اولا تایبو تا جایی که امکان داره با هم زندگی کنیم جا خیلی سعی شد اگر دیگه با اوره راستی که دیگه نیبو سعی کردم مثلا اگه الان مثلا باش دستینی مگرشتم اون چی دیگه نزدیک 6 سال مونده سعی یه دوری مثلا آقا 15 سال 14 سالشه یه سلامی میکنی یک ماهی باید تقش بید آقا او دوار فلان روز سلامته آقا تو رفت فلونه فلانی آقا تو بهمانی نونم بیوه ترفتی نشو بعضی از زمان آقا تو رفتی دارن آقا تو رفتی یه اصلا بماند یه حرفل بماند من گفتم آقا هیچ جانی هم باز هم هیچ نه با این حال چیز جان نرم باز هم بیفوه بیرون مثلا منش موندم اجا خب حالا چیزی که پیشنهادی میذارم ارزم به حضورت شما خب اقدام به طلاق نیخیکنی یعنی خیلی زنده داشته بود ولی یکم میریش سنگین حقیقتش ببین شما اگر بخواین که میریش سنگین سی این میریش مثلا نبیره 100% طلاق شده این وضعیت اقتصادی خود ببینی وضعیت اقتصادی خب این قانونی که باید یا رضایت خانم زن اول برآورده و بوسی اقدام به زن دوم یا باید یه مشکلی داشته بود که قانون ثابت کنه که آقا این مشکل روی روانی یا این مشکل یا فلان مشکل داره ولی از اون طرف خوش چیز راه حل نه جلوی پا که شما ترین
مثلا از آقا یه ساعتی میلیون کیلومتر ولی بی اجازه شدن زمستان خب او بقول یارو مجازاتش چه مجازات اینا سیما نه مجازات اینا نه. مجازات اینا آره فقط شما باید اگر در صورت گرفتن زن دوم باید نفقه زن اول پرداخت کنید، یعنی حق زندگیشو باید پرداخت کنید، نه برای زن دوم بگیرید زن اول هم ول کنید به امون خدا. این بچه‌لا نه بچه‌لا حق بچیال حق زن اول باید پرداخت کنید، یعنی تر شکایت کنه ازت و نفقه نباید بسونه. اگر خود به سلانه‌ایش به زورت اسم، یعنی به زور قانون. نفقه مشکل نداره یه موضوع هم یه موضوع هم که هر پردار روزی اگر پردار روزی مثلا خاص ایتره اقدام کنه به طلاق و مهریه و اینا. حالا اگر واقعا آرامش باید گرفته و بیاد و آرامش با خانواده تو زن زندگیتون گرفته و بیاد اینا ایترین اقدام کنین زن دوم. مجازات آنچنانی نیست، فکر کنم یه جریمه شهر داشته بود، اونم اگر بتری ثابت کنی که مشکل رو روانی داره خود اصلا همون مجازات هم نیست، همون جریمه کوچیک هم نیست. ولی تایترین اگر امکان شده با هم بسازین، اگر نیست هم اقدام کنین مشکلی نه. حالا من نمون در چه حد مشکلتون، ولی اگر واقعا آرامش و زندگیتون رفته اقدام کنین به زن دوم، هیچ مشکلی نه. خب خیر انشالله. شما خودتون مشکل مردم رو درست کنین، بعد داخل زندگی خودتون مشکل بود بعد تمام بر خدا. حالا اگر سی بحث زن گرفتن و یا بلخوصی کاری از دست ما ساخته بود، ما در خدمت هست. از چون قانون گفت که مجاز نیست، یعنی باید با اجازه من اول، ولی خوشم راه حل نازلی بود. اگر سوالی چی داشته بودیم در خدمت هست. سوالی هم نه آنجا واقعی خود من به بله من مثلا من نونم اصلا مسئله تو سطحشون و جریانی داریم، ولی خب تایترین یک کاری کنید که سر همراه بخاطر بچه هاتون. اگر همدن نه از اون طرف بچه هاتون اذیتن، آرامش زندگیتون نیست. بچه اصلا بعضی هاشون اصلا نمیدونن که ما درگیریم، اساسا اصلا نمیدونن که ما درگیریم. چطوری این مدتی که اصلا اینه بازم خیلی جوری کلن درگیریم و بدون از چشم بچه حالا اگر درخواست اقدام کنی و اینو جای مشکلی چیزی هم بی ما در خدمت هست. باشه از آقا کنیم بشیم. ممنون، دست در نکنید. تان تر بشیم. قربونت. جان خودت با زنگ زدی بی خواستم من جریان سنه. ما در خدمت کار دارم. ما در خدمتیم. خیر ان شاء الله. پناه بر خدا. حالا بازم بزنم تلفن میدم. ما در خدمت. اگر کاری دستمون در بیاد در خدمت است. مشکلی چیزی بی زنگ بزن. ما در خدمت. خدا سلام. سلام علیکم. سلام. خوبی آقا؟ خوبی؟ سلامتی؟ سلام. ما خود چرخان نیستی؟ ما در خدمت آقا. خوبی؟ میشناسم. آقا این پرنده ما خیلی چه اشکی بود؟ الان موقعش بود. الان چه؟ چرخون در روز هم اشکی داشتی. بفهم داخل؟ نه موقع نشستم. ما رفتم. بفهم داخل لا.
باش یالا به کارا هم رفتی؟ کارا انگاری یک کیلومتر هلال داد گرمتش فقط یه ماله کنده با هم رجبی کنیدی یه ایزاد مزامتی آقا ناراحت نبود کسی پرنده کنی خیلی میفهم بشی که نه؟ نه دستم تمام اون من کارمونم درستی کنی خیلی زاشت باشم یادش سارا هم میدیدی دا سعی کنم بی زحمتی درست با کنی ماده این چیزی بیاورو نه ادامه دید Zajatını. هیچی طبق داخل Hiç. Hani sırt çekiyor. Sırt kendi koya var oluyor. آقا چون زد کنم دارم اگر این چیزی که Ufta kabıcının boyunur. Hocam en azından. نه ما یه چیزی رو یه آقا شنفتیم چی نه آدم بدیه چی بخیم Ben? Ne böyle? چیزی چی ما شنفتیم شاید هم به نظر تو بد بود Ne var? Ben ben. چون من الان حکم زد دو تا دارم او آقا نه هیچ Allah'ın pervandesini. به جناب والی حرف بزن. نه نه الان خودسی آن گفته بود که چشم زنیدم کلانتری بیا پزشت جنابالی هم مثل ما دلت سوخت این امضا کردی یه سفته دیگه هم روز هم گفتم دلم سیر کنم سوخت حالا انشالله درستی بود ولی حقیقتا دوش اومد بیایم بیرو خوش بود و قانونی درستی بود ما الان رفتم تش اون چی بی یهوش بی اصلا اون کاره بی آقا ما با هم درگیر رو بود جو نه اونا هم چی بی اومد تش زن چسیده یا رگزری اومد این خدا بود اون مزهش ساختن یعنی یه چیزی که اصلا انگار بیخیال شد یعنی یعنی اون الان جنابالی خیلی مثل زرکنی یا الان رفتی نامن امضا کردی سیتی که مثلا این سی الان شب را دادی نام منو بجرد. تا میتونه هیچی همین که الان من کرده. بخوام بیکار Bekar چی؟ بیکار یا Bekar آقای؟ مطالعه آقای دیون بی اصلا؟ من فقط شما رو نمیدونم خب ولی این نامه که همه دارم اگه سواد داشته باید خیلی بخونیش خیلی بخونیش ملا قاسم چه کردیه؟ چه کردیه؟ چه این دوش چه کردیه؟ دارم برگه نه برگه این نامه رو بخون منت این برگه یه بیکاری که ما آقا دارم تو چاش دوی مثلا این خیلی بگوی چی یه نه bekar işte آقا دارو یه نامه که امضا کرد این سارای میدونم این اجازه سارای بس رب داشت رفتی امضا کردی تاثیر رو بخوام مثل نشنفتم بس رب داشت سیزه زنده من فقط خراب کنی یه فرصتی به تامه سبا صاحب درو کنی هیچ اونه فرصت که نشمه سارام میزنده یکی دیش اونا در رو میخوری داخل روستایی اصلا امکاناتی سیناره او وقت هم وسیله‌ای که داخلش بیان دیش الان گویی کنی وسیله‌ای که داخل بیان کار ها چه چه؟ نه به کار چه چه؟ یه اندازه درای امضا کردی سیزه من همون سامو وسیله لمون نبین یه سارا خوش لحظه هیچی نبین مگه منم به اصلا تایسه باید کبرا این قضیه نه یه لحظه سب کم نه تو هیچی کنیم سعی من چه داخل چی کنی؟ همون سمه ایسای نامه امضا کردی چه داخلش کنی؟ ما دیگه حلش کن الان چه دوری بیدی چی مثلا رای نامه امضا کردی؟ چه دوری؟ خب بیا اصلا نه قریبه ای کنی نه خیلی کن جلو همه فیسات بایی بالا که حق بده من چه سرمه برم بالا چه دوری تو؟ چه دوری؟ ما این توی هم و نام منه اجرتی یعنی بزن آخو بپوسی هم تو نمیفروشن چه بیان تونه آزا کنم خانم بخشه دقیقه با الان می اشکاتی او کرده وسیله‌ای نه که وسیله‌ای که میمونه بیام کار کنم رسیدن من چقدر ازشان حالا هرچی الان تو دادگاه او 500 تومن است ماشین ما کار کنم ماشین چی داده چه بکاش آنه ماشین چی داده تو اصلا الان خانم کار رو ماشین تو بگو ماشین و همون ساختمون همون وسیله نظر نیست یکی میدونم
یه باید باید برن زندان یه پای ناره نه و دردی مای خده من الان حکم ضربشون هم دارم یه باشه حکم باشه. ضرب قاسم اینم حکم ضرب سارا باشه برا این دو تا هریش پای ناره هرچه باید کنم برو تا همون یه دانه ببینی که دهه ندی برای دورا ایسا پاش گران زندان چی نه و پای خطیر زندان هاش من تای سیده من است یه روز فرصت ما بریم جامعه آقا جناب عالی هم روز جمعه تیمو من گفت 20 این جریان ایما و فکرشم بی خدایی به فکر دم بی حتی یه درگیریان همیرسه همین جریان ما سمون اتفاق هست هزار تا همون چی بگه بدبختی و این سمون اتفاق هست همین رو حالا این جریان بینشی در روز من یه سربرم تی سارا باش صحبت کنم تبی خدی کنی خانم مثلا این جریان سمه یه پیل یه خانمی طلب داشتم این آقا من یه بجی دارم یه من زمان لازم اینه نه من الان من نبری کار خب من الان آبروم در خطر من آقا دارم یادم داری ما آسان بخواهم اون که بگه جناب عالی و هم گفتی 20 روز گفتم در روز هم جناب عالی 30 روزی هم الان در روز و تاریخش گذشته و دونان چه وقت نامن امضا کرده خون خبر دارم الان میگه یه هفته ای دارم دنبال سارای گردم بگو چه من مشکلات دارم من پیل به کسی ساعت آدرس شدیم ابرام چی بایش میخوام همون بیام خواستم بگو اونش بیاد پس نجاتی گوش چه کار بردی دارسی بایش دارسته که بفهمه چه تو هیچ که نیستی چی بیاد این جریان بطی یکی قاسمی آیه قاسمی آیه بطی ما الان یکی حکم یا بیابان ایران هم نزاد شده پریشان نزاد تیره نه پریشان نزاد تیره واساره من اسمو بشیله فقط همین دونی این فقط جریان خب من جن اسم بالا من بید بذارتیم نه یه همو چی بگی هم فکری بکنیم الان یاوی و بی من دوش حتی و سارا هم گفتم گفت این جریان به فکرش بود یه مقدار پیری جور کرده یا نه آن رو چطوری آقا من حرفت همین الان شما مهونه تو هم قبول دارم ما در خدمتیم جناب عالی بیا این طلبکاری چه من 24 ساعته یا هونه مهونه راضی که تا یه هفته یا هر چقدر چه هیچ داری هیچی نداری حالا حقیقتش آره. چی بگم ما همین شم ما هم آره. تو چون من مهونه تون هم یاندم درمون شاید که ها یه آنه با قرآن یه تا آنه همیشن دشمن شارو بیم ها دشمن من هونه حالا یه خدا خونت ده دشمن من هونه بگه خو جناب عالی گوی دست در نکنه ما رو قبول داری بگه خو من چه قبول ندارم آه. ها من چه قبول ندارم آقا یه حرفی زنم ناراحت نبود زیرا خانم تو یا همسایت بشنفه یا کسی من شاید 2 روز از مالت نم ولی سر روز پیام سومی فکری ما با مامور یا میرو من آبون در خطر اجازه به ما بیا هم فکر بکنیم الهی جنبندی رسیم یا تیگویم آقا من این موعد دیدیم یا اصلا پیش از سگو، جوری سگو یا ایساکو چیزی، یا ایساکو مخوام بس خب اصاب پوردی دارم بشی میشی؟ سه هزار سال اکی بشینی آنه اوریش بیچسی بس خب همون چیزی درجیه فکری دارم همون رو آنوری آنوری به جای چشی نه بعد وقتی بیت ساره چه دوری آره دوری کسی زبانش نیره اوسو مثلا چه دوری چه یه لحظه همون رو هی ویز مکن ویز نشدی چه ثابت ویز کن همه من چه کاری میکنی حقیقتش در این حدیث همون چی بگم بگم قولتی دام نیتر با قرآن میدونم چی نیتر تا هزار سال انچه بو نیتر چی پیله زور کنه جناب علی خب نامه دیمون نترسید در روزم از بیاد خیلی نیتر ها نه آره این ساختمون هم نام منه اگر 1000 ساله اون زندان ما ساختمون نیفروشم هیچی نه آره یا ماشین داره هم هیچ کسی اصلا برسایلش که من کسی خواهی ماشینه هیچ که باشه نمیخواد علاماتی که میرو یه حد سه زن نفهمی خوبه تکنین همونی که بلا سر برده خوبه چرده سارا او رو نون فرار چرده کلان رفته چی من خوبه. در همون منطقه بیشون می نامه نه سالا جریانش چیدیه او پشتگاه هونه ای همون کسی که پیل خر دقیقتش اونه که رفتی دیدی مال مون پیل خط یه رای نام امضا که میخوام پیل رو الان تو سکاره بیدی چی نام امضا چردی سکاره بیدی مشکل اصلی و تی داره همون هی سرسای و میدرامه ها این مشکل آقای حسین پور من این پیل نسید آقای علی اسمی من چیزی که بامو گفتین من خوب آقا نیمه نشناختم او علی نه ببینیم این دست ها دومته آقا پرسلین چیه میگی 20 نفر هم یا نیست بیش تا یعنی چی میتونه 20 نفر بیش
بر ما همون چی بگه تمام مشکلات ندیه اما روستایی که الان رفتیم مشکلی هم ای ثابت وای ملخصا زنده نابود چری رفت 20 نفر بیان نیتره بگیره آخرش قانون ببین سه که الان تو یه پرنده ورد یه تیمو یا خب مجردم ممو بوریده سیچه دونم اگرم بخوام یه حرف دقیقه جناب عالی بزنم با قانون طرفم من غیر از این کارم با قانون علی روزی که قانون جلوفتش ده به هیچ که نیتره باید با همه تصویر حساب عامل همه بدبختی لعنه بیا بشی نه همش خطی مشه نه الی همش خطی همش خطی الان اون چیزی که بین مردم و تیش نفتونه با چیزی که بینام با خانوادت یا زینتی سنینی خزمی تاسون فرق کنه ولی خواستم دروز عماله تدوم ولی سین چی بینام نیتم نه همین یعنی باز ایسن نزه همی فقط کته چیزنی باز ایسن نزه یعنی نونو تو چه کته نزه الا من به اسمای کتش دارم اتیگم ما قانون و همه چی نه همو چی بگی دونیم جریان همه شو دونیم جناب عالیان دست در نکنه 20 رویه ما فرصت ماده حالا هم به هر حال پیل تیخی ما این هم در چی کنیم نه که بگوی حالا به هر حال ما در شور نیوریم و یا در این حد هم نیستیم بلکه خودم خود حالا من 90% جریان خم مقصری دونم 90% جریان 10% هم سارا نیگم برعکس یه خاصی که من الان گفتم آقا بده کار تو منم دقیقا اون روزونه ولی الان نامه و اسمت نه روزی نداشتم حالا ولی اون 10% اجازه به ما یه مشورتی با سارا بکنم فوق بالاش آقا اساسا لونه نه حکم توقیفونه گفتی مال خوش سنگتش خب چی منونه بکوی اصلا چی منونه بکوی آره من گفتم این ماشی تو اون هنر و سیریل هنر نصفی پیلی بود اون رفتاری هم که هم میکرده میگه 1000 تونش گذشت میتونه حالا بریم ما هم بریم رفتار بیم اجازه تو تالا نرفتیه تالا نرفتیه برا میتونم باید رفتم دم درش و خانم میذاره که چیه ایجاد مزاحمتی که چه سارا حقیقتش یه تی هم باید بگم آیه مهندس حقیقت سارا تازه رفتم رو روستا یا خب مشکلاتش هم زیاد مشکلات شخص سارا زیاد تو چه دونست سارا مشکل داره چی جوری باش چه جوری باش الان کنن و زنا چه دن نده سارا مشکل داره آقا مشکلات زیادی داره خب یعنی چی خب یعنی چی خوش مشکل نداره یه سری بدبختی سیش پیش اومده آقا قاسم الان بگوی چه کنی؟ حالا من در خدمتم ولی خواهید درست بگی باز میشه زندان چه دوست رو سب کنی الان الان ده پاس با اون والیبال بیا باید بره بعد وقت بیچاره چه دوری که دکورت بی چه دوری خفا بی چه دوری بیچاره چی بزنی زور اد دوری دست بدن تو یا بشی سرپازش دفعه بالا بیاره من اصلی حقیقتا یه جریانی یه مثلا ترس اینی که آقای مامون هونه ای اتفاق ده استوری بگامسید هم نیازی چی ایما خانم ما مشکل روانی داره حقیقتا روان تو که یه آقای 5 دقیقه 10 دقیقه ایری نیم با هم صحبت کردیم مثلا مشکل روانی دارم مثلا حرفی زنان که مثلا مشکل روانی نوشه و بذاری که پشت بدره پشت پیانی دارم آقا من پشت پیان ندارم ایقام نامه امضا مجردی چنان بدبخته بود ایسا چی گی ما بدبخته بود؟ الان خب باید چی گی ما بدبخته بود؟ بگانه باید بیام زندان پسی ایران زندان تو بدبختی بود؟ نبران زندان تو بدبختی بود؟ آقا قاسم من الان این دستوزم مولدم او خانم یه درصد فکر که دوباره زازا او کار دور میشه او خانم بام میگه هفته دوباره جشم تا امروز پیدا شدم امروز هم هزار بدبختی اصلا سه کن من بعد گفتم 90% ما بده کارتون 10% تو چه کاری؟ تو چه کاری؟ چه کاری تو؟ چه کاری؟ من نجوستم من نجوستم گرفتاری رو بینیم او 10% اجازه به من یه سلاح در حد سلاح و مشورتی در حد سلاح ما بکنیم مولد یکی دو روزه یه موچی بگی ده چند وقت اصلا کلن عقب افتاده چند وقت؟ الان خود بقیسی تاریخش که بند چند وقت اصلا به غیر از ایه ما من دیگه یکی دو ما هم قبلا طلبکار ندیدیم ما یه 2 سال 3 سال 2 سال خب 2 سال فکر که دست بعد 2 سال هم فکر که 2 سال است
این ولی سر هم هست. از رو مرا درست که یه سال درست نبوده بس من همین سروی خواهد درست بود انشالله هم درست. حرف میزنه انشالله درست وای. این آدرس علی چی مکل بزرگ اونش کدومه علی هونه والا هونه علی نه کدوم همون هونه که سارام نی زندگی که نه همون هونه مال علی بود مصادرهش دادگاه غیابی حکم داد الان ما هم دنبالشیم آقا من این 2 روز یه هفته خوبه دستم در نکنه الان ما صبح اول وقتی ایسی میرم مورد تکست آرام باش صحبتی کنم یه الان شیکانگاه حقیقتا فقط بدی بونه جرده برات استارا همه ایگو مثلا خبر یه زنه درست کرد فقط بدی بونه جرده برات من که که مشکل روانی داره من سن سال روانی ما نیستم با تو سارا روانی این خونه هستن تو روانی تو دیگه خود سارا رو دیدی سن سال ما آنتا سی بیلر ما که کلان سفیر عقلی من عقلی میلا سفیر. آقا من مزاحمتونی بود ما در خدمتیم یه هفته هم ما مورد تلویزیون آواری دیم یه هفته استمال بدی خدا وکیلی به فکر آبرو ما نیاره دن یه آقا 2 روز 3 روز ما یه هفته نیار والا نیاره هیچ یه نعمه دی و یه بچی و یه هم هیچ نیار نه دیگه بیرون بایمیش خوبی بود ها بیرون بینش همه نفس راحتی چشم هیچی نیار دلا هیچی نار یاداری پچ خواهد برو، زود پچ کنده بده. باخشه ها نمایی بگی من آن. یه هفته بعد مولد دامه من از دست رو در نکنه قربونت. خیلی ممنون در گفتم مرسی. زشته اولین بار اومد میرو با معمول بیام زشت نه دست رو در نکنه خیلی هم لطف شدی ما خیلی دونیم ممنون. ما هم شرمنده جناب نه، عالی دست ولی در. هر چی کنم و امید خدا هر چی کنم باش خانم باش بسلامت اقضا هجی کنید منم تو هجی یایده هجی یایرو خب کار لمک این کار لمک گو کاره مثلا ایره نامن امضا کنی سیتی بتتی سیتی الان تنه آمدم جاسم. مونیما الان آمدم مونیما اومد کارم بداشت کار اومد- داشت ها، خب کار آمدم مونیما سیتی کار داشت ها نه باید بیایرو ها پته یه خیلی بیش یه خیلی سوات بیش بتتی خب همین چیزا گفتی مجلوی پیانو گفتی برای زندان باید بره زندان فقیزن ایران زندان باید بره ایران زندان باید بره زندان هزا آقا بیرسید تو چه از آقا سیزی سایز آقا اما بیرسید هیچ. اما بیرسید چه ربطی تو داره کارش داشتن زمان ها خب اما بیرسید بتتی چی همه چی این درس تا ها بودو ایتنینی- کسی آنی تا سوا هم ایتنینی مثل همین همه برنامه چی. تو بود تا ایتنینی همه چی سیزی این برنامه رو خیلی چکن این برنامه تی خیلی این برنامه من بگفتی نیشون نامن امضا نیچید نیشون نامه امضا نیچید چیزی به حال به روز بره از آقا دنیا رو دانسیتی اوجیزه دنیا رو نیسیتی دنیا رو نه نه آمن زن خود رفت از آقا داری لا تا بیفهم رب چه فهم چیزی نگفتن زن بسیمان ده میزنی سنه میتونی من زکا من حرف درو میزنم تو درو نگینی؟ بگم حرف راست از میزنی جاقان اوید میگی خواهم زن تو قلتی حرف کنی درو هم نیست تو قلتی کنی زن مثلا اصلا چی با دیونه زندگی دیونه اسم تو یه 15 ساله نه دیونه باشه دیونه بگم هر 15 ساله بعد زندگی کردم خب یه خاصمه همین الانش هم سعی کردم که برگردی او این سایت کوری بی همون اولش تا آخرش تا همه دین زنین جشتی این سایت کوری بیشی چردی میخوام زن بسونم خوب شه میخوام زن بسونم یه زن خوبی میخوام بسونم ها بشی تا زن خوبه جلی بیا بشی زن خوبی هر چه من ندی خنا بدبخت نیکنی بیاشی کنه هلای بینی هر چه من ندی خنا بدبخت نیکنی بدبخت بیت ساره هلای بینی هلای بینی. همه چی همه چی بینی باش چی خنا بدبخت کنه خیلی ده زن بسونا خیلی ده وات منی هونه برا منی خزان بسون منی هونه برا اونن دیگه نسیت و ایال میخوام یه تو راست تو تی تو راست کن تو باید دست من تو راست تی تو راست کن زینه مچوردم یا باید دست بشی بخدا همه مثل من بدبختی که بیسن باید دست کلفتی بچرده می هر وقت زینه موردم یا باید دستم یا ستو بشه تا باید دست نیست تو را تا حد متک توسا سکو روزه زنه متجه یک دو اینو روزه دو میگه خب اینو نگان روز 2 روز وقت دوری علی نبینی من دست ماشی جهر علی کول من ندتون علی کول نه سارا پیل داره نه می پیل دارم
نه هیچ. الین من اومد درس چی تنره زندان؟ نه من نرم زندان نه که خود هونه آرام سر. تو شرط بچه. تنها رایی که داره. یعنی تو هم تنها بنویسی رایی درسونی؟ که داره. تنها رایی که داره بگه خود که بفهمون تو واقعا یه خیلی زندگی کنی و راستی گویا هیدی رو منی کنی یعنی چه دیگه لو. متنه بیوتی کنم. همه چی ندیگه. ما مستنا. به خاطر روی راست میشی که من رفتم مدورا من رفتم مدورا 2 دقیقه بعدش چه تو فهمیدی که متیچم خفو 2 دقیقه بعدش تو فهمیدی متیچم خفو ترى بيتي أزغى تتزوج تي سارة چی فهمیدی چی بعد بنت تسرع ده الله رأي بسيط شو چی بیاسی راست بجانا میشی که میدی معلومه همین معلومه معلوم یا نه معلومه أشقال فکر خطک آشقال این هیچه این هیچه تله وی تو برادر برو چه صافت وی برادر وی چه صافت با همون چه صافت اسمته همه دونی بزنی نه وی تو بگو عجسی میره بینی چیزی نتابه تو چه خراب چه شکل بده کسی چیزن دست بزن داره چی شیشی کنه زنی که چند سال زنی بینم بینی چه ادرام میاد همیشه ایزامی همیشه ایزامی که نزامی همیشه دیونه اسم روانی و بی روانی یا تو روانی بچه روانی که هر روز باید زنی روانی بچه هر روز باید زنی روانی بچه حالا بینی حالا همه چیزی ثابتیه با همون چه هر روز باید زنی خیلی نه تو اصلا هر روز باید زنی یا معمول بیادم تو یا دلوکارل بیادم تو هیچ خبری نه تریم زندان روسی فهمی ماشین میدیم ماشین چی دیدی؟ ماشین ایالی ماشین ایالت کوی بیار رنه کاجری حتی کاجری چه رفتی کوی ماشین خیسه این کاجری چه کوی می یه چند سال نمی کاجری وقت کاجری ماشین مال کمی سلاش دارم میخوام بفروشم میشه بیکاریم بیکارم تو سیار روز ماشین تا چندی خواهیم 200 میلی و باقی داشته کولی اولی چند سارا جوری کنی مثلا چه دیوش سارا هم داشته یاری سارا دوستم چه یارش چه داره سارا؟ اساسا لیزان بریم فروش اساسا لیزان چندیه؟ حتیه دو دستم ما کویسه کاری چی بکنی؟ کویسه کاری چی تکنی؟ کویسه فقط دست خود من خرابش نکردم دیگه خب زنده این اخ ما خراب نکرد ما خود خرابش این برجه می امضا کردم خوند اونا و برجه و سارا و این آقای چومه رو تنه نزوستن تمومش کو کد اصلا اما خود باقی ده جریانه درست کو بگه خب این جریان با همه چیز خرابی کنی ما گفتم به ولای علی 2 روز دیگه می ایریسی میرم و دین زنیگه آن رو هم او شیخی چو اومد ایرو و همگه با مشکل ناد بازو زن بفهمت یه چیز به بالا آوردیه مثلا یا شتی کنی بیشوری بیدادی کنی بیدادی کنی بله زن بفهمت چه یه هفته باید بره زندان یا شتی کنی اگر دوست نداشتی که واقعا میشه خبر زندان اگر دوست داشت آدمی که بیکاری خبر زندان چی حالا شیشه بخواه تو بعد وقت بیکار زیاد روز بیکار احتمال دارم برنسی نروژ یکی نروژ پیام میده اگر ایران بیان باز بزار شما بگی که میرم نروژ تازه با دست خالی خبره دوست دارم با دست خالی با دست خالی دیده برای زده همه بیایی که خبره چه به نروژ بکنو؟ نروژ ای ملا نه همین تسنه چه پیشی کنی بهتر انشالله که به بهتری بوی سن به دردنه یا مده حوصله هیچی ندارم برای زندان رو که بهتری کنم میران زندان نه میتی آلی میرم مفروشم به یک کارم میدم
سبزی تیم سبزی به این فروشان به شویر میدن. آخ تخمه ساز شدی که من بحشتی کنی این چه تو تخمه گای جایی دیوان ایچی نداریم